گذر کتاب. ورقی فرض کن، یک روی در تو، یک روی در یار، یا در هر که هست. آن روی که سوی تو بود خواندی، آن روی که سوی یار است هم بباید خواندن. دوریانگری، یکی از جوانترین و جذابترین اشراف لندن، تصمیم میگیره که یک پورتره از چهره خودش داشته باشه تا در روزهای پیری به یاد بیاره که چه جمال و شکوهی داشته. به همین دلیل روی به نقاشی معروف به نام باسیل هاوارد میاره تا چهرش رو نقاشی کنه. تا زمانی که لورد هنری، مردی با قدرت سخنوری جادویی و دانشی ژرف، به او برنخورده، همه چیز به خوبی پیش میره. ولی هنگامی که برای اولین بار لورد هنری رو میبینه و از توصیفات او راجع به جوانی میشنوه، از نقاشی متنفر میشه. نه اینکه هرگز نخواد جوانی رو به یاد بیاره، بلکه نمیخواد اون رو از دست بده. جلوی تابلوی نقاشی میسته و با تمامی وجود آرزو میکنه که خود برای همیشه جوان مانده و نقاشی به جای او پیر بشه. اسکار وایلد در سال 1854 میلادی در شهر دوبلین ایرلند متولد شد. پدرش سر ویلیام وایلد چشم پزشک و در زمینه باستان شناسی مشهور بود و مادرش با نام مستعار ترجمه می، اسپرانزا، از شاعران سرشناس زمان خود بود و کتاب‌های نویسندگان معروف فرانسه را ترجمه کرد. اسکار وایلد تحصیلات ابتدایی را در شمال ایرلند گذراند، سپس در کالج ترینیتی دوبلین و بعد از آن در آکسفورد به تحصیل پرداخت. وی در این دوران اولین شعرش راونا را به چاپ رسانید. وایلد در سال 1884 با خانم کنستانس لوید ازدواج کرد و صاحب دو فرزند پسر شد. اسکار وایلد در آغاز 40 سالگی به اوج موفقیت‌های خود رسید، اما ناگهان ورق برمی‌گردد و مارکی کوینزبری، پدر آلفرد داگلاس، از دوستان اسکار وایلد به آزار و توهین وایلد می‌پردازد. وایلد هم از پدر او شکایت می‌کند، اما وایلد در سال 1895 متهم به همجنسگرایی و 2 سال زندان می شود. اسکار وایلد به زندان افتاده، رسوا می شود و دیگر در هیچ سالونی نمایش هایش اجرا نمی شود. او در 3 ماه پایانی دوران حبسش نامه ای طولانی به آلفرد داگلاس می نویسد که چند سال پس از مرگش با عنوان از اعماق منتشر شد. وایلد در 30 نوامبر 1900 پس از ابتلا به بیماری مننژیت که به علت عفونت گوش وی به وجود آمده بود، در سن 46 سالگی درگذشت و در پاریس به خاک سپرده شد. آثار اسکار وایلد بدین شرح است: راونا، شاهزاده خوشبخت، پوچگرایان، بلبل و گل سرخ، روح کانترویل، دوشز پادووا، پسر ستاره یا همان فرزند ستارگان و رویای شاعر، باد بزن خانم ویندر میر، قول خودخواه، زن بی اهمیت، پادشاه جوان، گربه سفید، خانه انار، ابوالهول، ماهیگیر و روحش، شوهر مطلوب، سالومه، اهمیت ارنست بودن، تصویر دوریان گری و چکامه زندان ریدینگ. همه در جوانی آرزویی دارند. حتی برخی معتقدند بسیار عالی میشد اگر انسان مانند بنجامین باتن پیر به دنیا می آمد و جوان از دنیا می رفت. اما حقیقت اینه که جسم جوان روحی جوان میطلبه. فایده روحی فرسوده در جسم جوان چیست؟ واقعا فکر میکنین گونه زندگی شیرین تر بود؟ اسکار وایلد در این داستان جواب سوال ما رو میده. خیر، اما در کدوم داستان؟ برنامه در گذر کتابی دیگر در کنار عزیزانم مهیار عزیز، یار همیشگی و امیر، مهمان امروزمون. امیر، در مورد کدوم کتاب میخواییم صحبت کنیم؟ و اینکه کلن عادت داریم که ما از مهمانمون شروع میکنیم. بله، خب همون جوری که من خیلی تلاش کردم که این کتابو بیارم توی این برنامه، بالاخره خوشحالم که تونستم موفق شد به موفقیت برسم. کتاب The Picture of Dorian Gray، یا تصویر یا نقاشی از دوریان گری، که همون جوری که خودت گفتی نویسنده بزرگ ایرلندی اسکار وایلد نوشته. ما می‌خوایم در مورد این یکم با هم صحبت کنیم. و
آشنایی خودم با این کتاب خیلی جالبه، چون من داشتم زبان میخوندم، یک کتابای خیلی کوچیکی بود برای توضیحات زبان انگلیسی، داستانهای کوچیک خلاصه شده یه دوریان گری اونجا خوندم. بعد از اون دازه علاقه من شدم که برم ببینم این کتاب واقعیتش چی بود، که واقعیتش رو خوندم. خیلی نوشتار سنگینی داشت، چون من هنوز دانشجو زبان بودم داشتم میخوندم. برای من خیلی جالب بود، خیلی دوست داشتم این کتابو بیاریم توی این برنامه تا یکم در موردش صحبت کنیم، به خاطر کاراکترهای مختلف این داستان، چون تقابلی از بورژوازی و هنرمندانه به نظر من. من فقط یک خواننده بودم، یک کسی که همین کتابو خونده بودم، خودم دوست داشتم در موردش صحبت کنم. ما اولش بعد من می‌خواستم اولش تشکر کنم از امیر، به خاطر اینکه واقعا یادآوری امیر بود که من دوره من هم مدت‌ها پیش و مثل امیر کتابو به انگلیسی خونده بودم. حالا این چیزش نیست البته، یعنی ولی به خاطر اینکه امیر دوباره یادآوری کرد، خیلی با اصرار یادآوری کرد که در مورد این کتاب حرف بزنیم، من دوباره برگشتم و من البته ترجمه آقای ابوالحسن طهامی رو خوندم ازش برای بار دوم، یعنی همین اواخر دوباره. و اینکه با یک کتاب یعنی فوق‌العاده روبرو هستیم که حتی مثلا با بعضی دوستان دیگه هم که تو این برنامه میان مثلا حرف زدم که خیلی‌هاشون نخونده بودن، میگفتم مثلا کتابیه که نباید نادیده گرفت، تنها رمانیه که اسکار وایلد نوشته، یعنی خب داستان کوتاه نوشته ولی تنها رمانیه که نوشته و خیلی خیلی اثر ارزشمندیه از جهات مختلف. حالا میخوای تو یک کمی از بیشتر بر من خود از امراد خود اسکار وایلد این جالب بودش که اسکار وایلد یک فیلمنامه نویس، نمایشنامه نویس و شاعر بوده. تنها رمانی که خود گفتی نوشت و تصویری از دوریان گری بود، این رمان تازه اسکار وایلد رو توی انگلیس اولین بار معروف کرد. بعد از اون تازه، یعنی نه از طریق شعراش و نه از طریق رمان نمایشنامه‌هاش به این شهرت نرسید، تازه با این داستانی که نوشت تونست به شهرت برسه. ولی خب یه سری اتفاقاتی هم همون دوره براش افتاد، چون یه سری توی روزنامه‌ها بر علیهش حرف زده بودن به خاطر همون کاراکتر بورژوازی، به خاطر اینکه خیلی با اون محکم صحبت کرد توی داستانش. خیلی از اون کتاب تا سالهای سال حتی سانسور شده در واقع در اومده بوده. سانسور شد، در واقع اسکار وایلد خودش مجبور شد ورژن سانسور شده براش بنویسه که بتونه چاپ بشه، و اینا قبل از اون توی مجلات و روزنامات چاپ شده بود. یعنی اون نسخه‌ای هم که اومد، منظورم اینه که جامعه هنوز انقدر نمیپذیرفتش و حتی شاید این اواخر یک نسخه پیراسته‌ای ازش در واقع بدون اون سانسورهایی که خودش در واقع مجبور شده بود انجام بده برای اینکه بیاد بیرون منتشر بشه، این اواخر بوده. فکر کنم حلوش 10-15 سال پیش بودش که تازه اون نسخه اولی مثلا سال 1800 مثلا 891 آره، مثلا به اون موقع خیلی زمان میشه در اواخر دیگه. یک کوچولو بریم و برگردیم آنتراک داشته باشیم که بتونیم در مورد کتاب بیشتر صحبت کنیم. در مورد این کتاب نقدایی که خوندم، یه سوال برام پیش اومد که فکر میکنم برای مردمم این مسلماً پیش بیاد در مورد این کتاب، که ترکیب سبک گوتیک و عوامل ماوراءطبیعه رو در توی این رمان. خب نه، این حرف که حرف یعنی نصفش حرف اشتباهیه. خب همون، به خاطر همین دوست دارم در مورد این کسایی که مثلا مثل خود مهیار، خود امیر، شماهایی که کتابو بیشتر از منوش تسلط دارید، دوست دارم در موردش توضیح بدید که اصلا کلا چرا همچین چیزی رو در مورد این رمان میگن. ببین تذکر دوریان گرر یه کتابی مربوط به گوتیک ویکتوریایی، یعنی اون دوره تاریخی که داره توش کتاب نوشته میشه و خود فضای کتاب داره توش میگذره، دوره انتهای دوره ویکتوریاییه که ما داریم در واقع وارد عصر دیگه ای میشیم. اون وضعیت بورژوازی که در واقع امیر بهش اشاره میکنه، در واقع اون اضمحلال در واقع جامعه بورژوازی اون موقع، اصلا از مؤلفه های در واقع پایان دوره ویکتوریاییه که دوچار این مسئله میشه و حالا بعد به وجود اومدن خورده بورژواها و فلان و فلان و فلان. همینطور کاراکتر دوم خود نقاش این کار، اون هم اون دوره دورهی بودش که همچین برای هنرمندان دوره خیلی جالبی هم نبوده. بله،
که اون سرنوشت اون شکلی هم تو داستان داره، حالا ما داستان نمیخوام رو بگم، ولی ادبیات گوتیک در واقع یک چیزی که امروزه هم وجود داره، خصوصا مثلا تو آمریکا تونسته خیلی بالا پر بگیره، تو ادبیات امروز آمریکا تونسته بالا پر بگیره، گونه های مختلفی داشته باشه و حتی تبدیل به مثلا ادبیات دم دستی هم بشه و به شکل ادبیات دم دستی، یعنی ادبیات کتابای مثلا ما بهش میگیم کتابای جی بی، به این شکل هم بتونه ورژن های مختلفی از خودش نشون بده. خیلی تو سینما امروز تاثیرگذار ادبیات گوتیک و فیلم های اقتباسی و اینها، نمونهش هم مثلا خیلی سریع بگم، مثلا مثل اون فرانچایز یا اون سگانه توایلایت و فلان و فلان، اونا همشون تحت تاثیر در واقع ادبیات گوتیکن. ادبیات گوتیک یک ادبیات، یک الان من یادداشت برداشتم که اینو دقیق بگم، در واقع یک ادبیاتی است ناشی از رمانتیسیسم، یعنی از توی رمانتیسیسم اومده بیرون و مؤلفه هاش، اینجاش گفتم اون پاره دوم حرف اشتباه بود، اینکه اتفاقات ماوراءطبیعه تو ادبیات گوتیک اتفاقا نقش دارند، یعنی یک قسمتی که همیشه ما تو ادبیات گوتیک می‌بینیم اینه که اتفاقات ماوراءطبیعه جزو پلات اصلی ادبیات گوتیکه، تو همین دوریان گری هم، یعنی اون اتفاقی که بین تصویر و شخص میفته، در واقع روحش جاشون عوض میشه و این اتفاق، این یه که پلات اصلی داستان رو داره شکل میده، طرح اصلی داستان داره شکل میده، یه اتفاق ماوراءطبیعی است. ببخشید وسط حرف، خیلی هم جالبه که تو این سب معمولا خیلی ساده قبول میشه این اتفاقات بلد. عجیب و غریب، یعنی جزء پلات دیگه، یعنی خیلی مثلا تعریف شده است، یعنی تبدیل به واقعیت داستانی میشه، یعنی لازم نیست حالا نویسنده بیاد با ما بگه چه شد که اینطوری شد، چرا این واقعیت عوض شد. نکته دیگه‌اش توی ادبیات گوتیک موقعیت‌های نوستالژیک، ترس و تنشه، تنشن و فیر، یعنی اینا عاملای اصلی هستند که تو موقعیت‌های داستانی ما یه اثر گوتیک می‌بینیم. تاریکی و سرما و یعنی سرمای درون به عنوان اتمسفری که در واقع داره فضا رو ایجاد میکنه و در پایان تقدیر به عنوان یک چیز غیر قابل اجتناب اغلب در آثار گوتیک وجود داره. و تاریکی و سرما رو که گفتم برای به وجود آوردن فضای تعلیق و وحشت، یعنی دو تا عنصری که تو ادبیات گوتیک میبینیم. تو ادبیات گوتیک معمولا آثار گوتیک سفری دارن به وجه تاریک، به اون جنبه تاریک و سرد که در کاراکتر وجود داره و در موقعیت وجود داره. یه نمونه خیلی سریع بگم، دو تا کتاب دیگه ای که در یک فاصله زمانی اندکی با دوریان گری در همون سالها نوشته شد، من خوندن این دو تا کتابم برای خواننده ای که چون اینا هم ترجمه این شدن میخونه. این کتاب رو میخونه توصیه میکنم، برای اینکه همین موضوعات مطرح شده در تصویر دوریان گری در اونها هم هست و اونها هم خیلی آثار تاثیرگذارن. اسمش رو شاید شنیدیم، ورژنای سینمایی از همشون دیدیم، ولی خود کتاب ها خوندنشون خیلی لازمه. یکیشون در واقع دکتر جکیل و مستر هاید که رابرت لوئیس استیونسون نوشته در سال 1886، یعنی قبل از تصویر دوریان گری، و دراکولای برام استوکر که خود برام استوکر نوشتهش، اصلا سرچشمه داستان های دراکولاییه. این سه تا با هم دیگه در واقع یک سگانه ای هستند که این گوتیک ویکتوریایی رو در واقع شکل میدن و توی همه اینها یک مؤلفه های نزدیک به همی میبینیم، همون مؤلفه های گوتیک که گفتم سفر به سمت تاریک و اینا که هست، ولی مثلا تو دکتر جکیل و مستر هاید هم کاراکتر اسپلیت میشه، دو قسمت میشه، همونطور همین اتفاقی که برای دوریان گری اینجا میفته، اینجا خیلی دو قسمت شد. آره اینجا دو، ولی اونجا دو تا کاراکتر میشه، ولی اینجا تصویرش میشه و خودش و اون جنبه در واقع غلبه بر میرایی انسان، یعنی به نامیرایی رسیدن تقریبا که اینجا هم باز وجود داره. تو دراکولای برام استوکر ما اونو میبینیم، حرکت به سمت گناه و به سمت جنبه های تاریک روح، آتش برای اون جنبه های تاریک روح که اینجا با اون لذت جویی انتهای دوره ویکتوریایی همراه میشه، هم در دراکولای برام استوکر ما اینو میبینیم، هم تو دکتر جکیل و مستر هاید حالا جنسای مختلفش رو میبینیم و اینا با هم دیگه واسه همین میگم یک اتمسفر خاصی رو تشکیل میدن که میتونیم دقیقاً درک درستی داشته باشیم از اون فضا. این در مورد گوتیک بودنش و این در حرف فیلم زدی پیکچر اف دوریان گری هم تبدیل به فیلم شده. دوبار من یک بار ولی متاسفانه ندیدمش، چون نبید. اصلا
به خاطر اینکه خب خیلی، یعنی حتی پایان بندیشو عوض کرده، خیلی بیشتر سعی کرده به اون جنس همون در واقع تو فیلم خیلی دم دستی شده فیلم. و اینجا اون نکته دوم خیلی یه چیز خیلی جالبی که در مورد این کتاب هست که من اینو توصیه میکنم، در واقع اون فاصله ایه و اون بحث های مفصلیه در مورد زیبایی شناسی و اخلاقیات که توی کتاب مطرح میشه، یعنی اون بزنگاه تاریخی و این در واقع این تقسیم کاراکتری که داره اینجا صورت میگیره، یعنی اون لورد هنری که اونجا هست مدام بحث های زیبایی شناسانه به واسطه وجود این تصویر نقاشی، برای مخاطب ما که یک کمی بیشتر علاقمند به بحث های مثلا شاید نظری باشه، یعنی مثلا فلسفه یا مثلا زیبایی شناسی و امثال هم، شاید مثلا خیلی نزدیکی های بسیار شگفت انگیزی با آرا و نظریات یا افرادی مثل مثلا والتر بنیامین یا مثلا رولان بارت یا مثلا اینایی که حالا ما میشناسیم در مورد زیبایی شناسی، یا ویتگنشتاین در مورد جای تصویر، یعنی اینکه این تصویر رو به عنوان یک ماهیت جداگانه در نظر میگیره، اینکه زمانمند بودن یک تصویر و زمانمند نبودنش، اینکه انسان چقدر زمانمنده ولی تصویرش زمانمند نیست، و این یک منشأی برای فکر کردن میشه. منظورم اینکه غیر از اون جنبه های داستانیه که گوتیکه و وحشت و نمیدونم اینا، یه بحث جدی در مورد اخلاقیات و زیبایی شناسی در کتاب در جریانه که خیلی خیلی هیجان انگیزه. یه چیز خیلی جالبی هم که بود توی حرفای تو داشتم بهش فکر میکردم در مورد سرد بودن و تاریک بودن داستان. وقتی شما اسکار وایلد شروع کنین به خوندن، تا یک سوم اول هیچ فضای سرد و تاریکی رو احساس نمی‌کنین، چون همه اونا خلاصه شده تو اون اتاق زیر شیروانی که درش همیشه بسته است، یا توی حرفایی که داره زده میشه. یعنی این ماهیت پنهان اون بورژوازیه که تو داری میگی، یعنی در ظاهر گرمه و همه چی تو مهمانی‌ها و اینا میگذره، ولی در اون پشت در اون اتاق یک روحی هست که داره فاسد میشه، یعنی اون همون حمله اساسیش به اون اونجاست. واقعیته. تو ریتم رمان هم، یعنی اول فصلای رمان خیلی زمان داره آروم میگذره، بعد یهو مثلا چند فصل هرچی به آخر میریم جامپای زمانی میکنه، یهو مثلا میره به 20 سال آینده، خیلی واقعه رو خیلی سریع تعریف میکنه و زمان تموم شده و من بی نهایت حسادت کردم الان به این شور و هیجانی که شما داشتید. من یه ذره افسوس خوردم به خاطر اینکه اولین باری که امیر رو ما داریم تو برنامه، بعد من انقدر پرحرفی کردم که نذاشتیم الان هم نظرش برنامه طولانی تر باشه. نبود نه، تو جمعی میشینی به صحبت گرم میشی، زمان به سرعت میگذره. در هر حال ممنون از شما دو عزیز که در برنامه حضور داشتید. انشاءالله که توی برنامه‌های بعدی هم شما رو کنار خودمون داشته باشیم. خوشحال میشم. ارباب زمان، اثر میش آلبوم، ترجمه مهرداد وثوقی، انتشارات افراز. تلاش کنید زندگی بدون زمان را در نظر آورید. احتمالاً نمی‌توانید. با مفهوم ماه و سال و ایام هفته آشنایید. ساعت روی دیوار یا داشبورد خودروتون هست. برای غذا خوردن یا تماشای فیلم، برنامه‌ریزی یا تاریخ یا زمانی رو در نظر میگیرید. با این حال، هر آنچه را که در پیرامونتون هست زمان رو در نظر نمیگیرید. پرندگان دیرشون نمیشه، سگ‌ها به ساعتشون نگاه نمی‌کنن، آهوها برای گذشت روز تولدشون ناآرامی نمی‌کنن، فقط انسانه که زمان رو اندازه می‌گیره، فقط انسانه که ساعت رو به صدا در میاره. برای همین فقط انسانه که ترسی فلج کننده را در درون خودش که هیچ جاندار دیگه‌ای نداره داره، ترس از به پایان رسیدن زمان. میش آلبوم نویسنده کمکار اما بسیار موفقه. مشهورترین کتاب او سه‌شنبه‌ها با موری مدت‌ها در صدر کتاب‌های پرفروش قرار داشت و حالا در کتاب جدیدش ارباب زمان به مرگ و زندگی، عشق به زندگی و مفاهیمی از این دست پرداخته. داستان مهمانی، اثر لیلیانا هکر. داستان مهمانی راجع به دختر بچه یه که مادرش خدمتکاره، اما به واسطه کار کردن مادرش در یک خانه عیانی با دختر اون خانواده ثروتمند دوست میشه.
طوری که درسشون رو با هم میخونن، با هم بازی میکنن، رازهاشون رو به هم دیگه میگن. با این حال مادر رساورا از این دوستی راضی نیست و مرتب دخترش غر میزنه که تو دختر یک خدمتکاری و نباید با لوسیانا که یک اشرافزاده است بیش از حد صمیمی بشی و برای همین هم با رفتن دخترش به مهمانی تولد لوسیانو مخالفه. اما رساورا نمیتونه این حرفای مادرش رو درک بکنه و از این حرفاش ناراحت میشه. به هر حال او به جشن تولد لوسیانو میره و ما میخوانیم که چه شب رویایی رو میگذرونن. با بچه‌های دیگه بازی میکنن. بازیش از همه بهتره. در بازی گرگم به هوا هیچ کس نمیتونه اونو بگیره. در تقسیم هات‌داگ کمک میکنه و از همه مهمتر موقع تقسیم کیک بچه‌ها مرتب اون میگن من به من بده. انگار او پادشاهی است که دارد دیگران را به خواستشان میرساند. همه چیز خوب بود جز آخر داستان. مادر لوسیانو برخلاف دیگر بچه‌ها که به هر کدومشون یه یویو یا یک هدیه دیگر میداد، به لوسیانو و مادرش دو اسکناس نو میده. او با اینکه بچه بود اما انگار میفهمه معنی این کار چیه و به طور غریزی خودش رو به مادرش میچسبونه. برگی دیگر از درگذر کتاب ورق خورد و این یعنی صفحه بعد.